توی که میگی افغانیا اخراج، افغانیا باید همه برن اینا، گوش کن یه چیز بهت بگم، کلتو یه ذره به کار بنداز. نمیدونم میدونی یه حرفا میزنی یا نمیدونی یه حرفا میزنی، یا خودتو زدی به خریت. ما 8000 نفر شهید دادیم برای اون کشور، 8000 نفر عزیزانمون رو به خاطر کشور دادیم، نسل جوانمون رو به خاطر کشور دادیم. کجا بریم؟ موقعی که جنگ بود ما باشیم، حالا که امنیت شد ما باید بریم؟ نه جان من، این خبرها نیست. این خبرها رو این خواب به گور ببری. از اون گذشته مشهد تا نیشابور مال ماست، شخصا خاک ماست. اگه قرارم باشه بریم، خیلی خوب، شما نفستون جمع کنید بیارید تهران، ما هم میریم اونجا. ما میریم مشهد زندگی میکنیم، شما هم بیاید تهران زندگی کنید، یه مرز میکشیم بینمون، نه شما بیاید نه ما میریم. این میشه یه معامله برد برد. این حرفا دیگه نزنی که باز جواب بعدی سخت‌تر از این میدم.